این ویدیو میخوام یه روش رو بهتون آموزش بدم که با کمک اون بتونید موهاتون رو که وقتی میریزه یا اینکه ریزش مو پیدا کردین یا اینکه تازگی مقدار زیادی از موهاتون از دست دادین بتونید اونو برگردونین و به رشد موهاتون خیلی کمک میکنه. البته اینو توضیح بدم که اونایی که موهاشون چندین سال هستش ریخته و کاملا کچل شده این روش براشون فایده نداره و جواب نمیده، ولی اونایی که تازه دچار ریزش مو شدن یعنی که موهاشون خیلی کم پشت شده یعنی که تار موهاشون خیلی نازک شده این روش رو اونا تقریبا تا 90% به بالا جواب میده اگه طبق اون چیزایی که میگم انجام بدیم و مدام هم انجامش بدیم. یه چند تا ماده هستش که اینجا باید با هم دیگه ترکیبش بکنیم. البته چند تا فیلم دیگه هم در همین رابطه ساختم، اولیش همین هستش. این روش اولش هستش که خیلی موثر، خودم امتحان کردم و خیلی نتیجه خوبی گرفتم و بهتون میگم چه کار بکنیم که موهاتون اگه دوچار ریزش شده که درست بشه. خب بریم مواد رو معرفی بکنیم که ببینیم چی ها هستن. اینستاگرام واز میکنیم فهم میبینیم که نوشته که خانم ها اینو بزنن کلشون موهاشون اینجوری میشه اونجوری میشه، ولی به مردا و آقایون که میرسه کلا هیچی وجود نداره. من گفتیم یه چیزی پیدا بکنیم بدیم که موها قلعه از این کچلی و این چیزا در بیان دیگه، از این موهامو بهتر بشه و خوشحالت بشه و پرپش بشه و اینا. خب یکی از چیزایی که خیلی موثر هستش تخم کتون هستش. من البته به صورت خورد شده شو دارم چون میخوایم از این یه دون ژل در بیاریمش. تخم کتون هم دیدین یه حالت مثل حالت کنجد میمونه ولی خیلی درشتر، رنگ قهوه‌ای داره و خاصیتش اینه که وقتی که باب جوش قاطی میشه یعنی اینکه میجوشونینش یه ژلی از خودش بیرون میده. شما از اون میتونید توی غذای اونایی که مثلا گیاهخوار هستن به عنوان پایه تخم مرغ از اون استفاده میکنن چون حالت چسبندگی داره توی کوکوها و کتلتاشون، اینو میریزن که چسبندگی ایجاد کنه دیگه تخم مرغ نمیریزن. و این ماده سرشار از امگا 3 هستش، به همین دلیل ما اینو واسه کلمون استفاده میکنیم و خیلی کمک خوبی میکنه داره واسه این کار. اینو ما بعد بریزیمش توی یه مقدار آب و اینو جوشش بیاریم، یه ذره بجوشونیمش تا اون ژلش در بیاد، یه حالت غلیظ مانند میشه. بعد صافش میکنیم، میریزیم توی یه دون کاسه و میذاریمش کنار تا بعد بقیه چیزا رو بهش قاطی بکنیم. این پس شد ماده اولیه‌مون. بعدی که ما احتیاج داریم روغن سیاتونه هستش که سیاتونه هم همون چیزی که میدونیم دقیقاً به همین شکل ما توی ترشی میریزیم یا روی نون میریزنش، یه طعم خیلی خوبی داره و خیلی خاصیت داره، یک دنیا خاصیتش. اینم به انگلیسیش میشه اینم عربیشه. اینو از اگه خارج کشور هستین این مغازه‌ای که ترکا هستن خیلی راحت میتونین تهیه بکنین، یعنی که فروشگاه هندی همشون اینو دارن. خیلی راحت تو خارج کشور پیدا میشه چون خود خارجی هم اینو استفاده میکنن، تو ایران هم که عطاری همشون دارن. ولی روغنشو یه ذره خالصش رو پیدا کردن سخته. اونایی که اگه انگلیس هستن و اینجا یه شرکتی رو پیدا کردم، شرکت انگلیسی هستش، فقط کارشون روغن گرفتن از سیاهتونه هست، یعنی به جز این اصلا کلا هیچ محصول دیگه رو ندارن. حالا صابونش رو دارن، ژلش رو، همه چیزش رو، قرصش رو، اینا رو دارن. من روغناشو میگیرم. الان 3 مدل روغنشو من دارم. این معمولیشه، این دوتا خیلی قوی هستش و خیلی غلیظه. اینا رو باهاش کار نداره، اینا واسه چیزای دیگه من گرفتم که حالا بعدم بهتون یاد میدم تو فیلمای بعدی. این نوع معمولیش هستش که رنگش هم اینجوریه، رنگ زرد رنگی داره و خیلی هم قوی است. من همین اینو به صورت هم میزنم به عنوان کرم مرطوب کننده، وقتی که از حموم میام یه ذره انگشتام به این میمالم و روی صورتم میزنم. خیلی چیز عالی هستش. من تا چند سال صورتم یه حالت مثل اگزما داشت و خشکه میزد، پوسته پوسته میشد. هرچی کرم و این چیزا هم میزدم دکتر پوستم میرفتن فایده نداشت. اینو من 2 دفعه که زدم کلا دیگه اصلا اون پوسته ها اینا همه چی از بین رفت، چون یه خاصیت آنتی باکتریال و ضد قارچ هم داره. خیلی چیز عالیه و خیلی راحت هم جذب صورت میشه، پوست صورتتون میشه، اصلا چربیش هم نمیمونه و پوستتون هم خیلی صاف میکنه و خیلی روشن میکنه. اگه چروکای خیلی ریز داریم اونا هم از بین میبره، نه چروکای مثلا عمیق و اینا، ولی خب خیلی کمک کننده است. ماده بعدیمون این هستش که به این ترکیب اون بعد اضافه بکنیم، باعث رشد موها میشه و پرپشت شدن واسه مو خیلی این خوب هستش.
اما روغن بعدی روغن رزماری هستش، گیاهشو که میشناسیم با لاوندر، البته اشتباه نگیریم فرق میکنه. لاوندر اون گیاهی هستش که گلای صورتی میده و خیلی معطر هستش و برگاش هم یه حالت مثل شبیه ترخون هستش ولی رنگش روشنتر. رزماری برگاش یه حالت چرمی داره به همون شکل ولی خیلی یه ذره سوزنی تر هستش و ریزتر و گلای خیلی ریز کوچیک کوچیکی آبی رنگ میده. هر دوتاشون گیاه دائمی هستن و تو زمستون از بین نمیرن. رزماری مصرف خوراکی داره، خود گیاهش واسه گوشت و این چیزا مزه‌دار میکنن، تو گوشتا میزنن. ولی لاوندر یا همه اسطوقدوس بیشتر تو صنعت عطرسازی استفاده میشه، فرقشون این هستش. اینو به عنوان ماینوکسیدیل گیاهی هم ازش یاد میکنن، چون یه ماده هستش که نمیدونم میدونی یا نه که میزنیم به موهاتون و باعث رشد موها میشه که یه حالت هورمونی داره که وقتی هم قطعش میکنین دوباره موهاتون میریزه میادش پایین، ولی این خیلی چیز عالی هستش. این هم به صورت روغن و یه ذره بوی ناجوری داره دیگه، چون خود رزماری هم زیاد خوشبو نیستش ولی اونجوری چیز نیستش که بد باشه. این هم حدود 4-5 قطعه اگه از اینو مثلا حدود یک قاشق مربا خوری میریزیم یا یک قاشق غذا خوری اضافه کردیم، 4-5 قطعه از اینو بهش اضافه میکنیم، برای رشد موها خیلی عالی هستش. خیلی ها نتیجه گرفتن از این. و ترکیب چیزی هم که میخوایم درست بکنیم همین ستا هستش. این ستا رو ما با هم دیگه ترکیب میکنیم، اندازه یک قاشق غذا خوری از همین تخم کتون داریم، یک قاشق مربخوری یا غذاخوری هم از همین سیاتونه داریم، روغنشو و 4-5 قطره هم روغن رزماری. اینا رو قاطی میکنیم و میزنیم به کلمون. حالا اینا رو درست میکنیم، بعد طریق مصرفش هم من بهتون یاد میدم. قابلمه کوچیکه، حالا من مایتابه گذاشتم چون قابلمه فنگیلی ندارم، یا کاسه هایی که بتونید توش چیزی رو بجوشونی میزنید روی گاز، یه مقدار کمی هم بهش آب اضافه میکنید و اینا رو بهش اضافه میکنیم و اجازه میدیم که کاملا به جوش بیاد و یه حدود 5 دقیقه تا 10 دقیقه به جوش تو این تا ژلش کاملا آزاد بشه. خب همونطور که میبینی این قشنگ به جوش اومده و شروع کرده به غلیظ شدن، لاب انداخته. بذاریم یه ذره به جوش بیشتر بشه این لابش، بعد این میرزیمش صافش میکنیم. هرچی به جوشه این لابش غلیظتر و بهتر میشه. و بعد از حدود 5-6 دقیقه ببینین این قشنگ اینجوری غلیظ میشه و ژل میندازه، کشمه مثل مف میشه. دیگه تقریبا آماده است که ما اینو صافش بکنیم. حالا بهتره که با این پارچه تنظیف اینو چیزش بکنیم، صافش کنیم که تمام این دونه هاشو گرفته بشه. مثلا مال من که اینجوری خورده، ولی اگه درشت باشه با همین صافی معمولی هم کافیه. حالا مهم هم نیسته مثلا دونه هاش یه زنم بره داخلش بمونه و اینه، این میخوایی به کلت و مدم تموم میکنی میشونه میره دیگه. اگه میخوایی صاف و ترتمیز باشه که اونجوری بکنین خب خیلی بهتره. پشنگش دار شد. خب اینو شروع کنیم به صاف کردن. ژلش در اومده. این هم نشونتون بدم ببینید اینجوری که میکنیم قشنگ این در میاد. کم از اون صافی در نمیاد، توی تنظیف ریختمش. اینقدر میچلونی تا اینجوری قشنگ ژلش بزنه بیرون.
خب ما اینقدر ژل رو تونستیم به دست بیاریم، اگه بخوام بیشتر باشه که مقدار دونتون رو بیشتر کنیم. حالا روغنا رو شروع میکنیم بهش اضافه کردن، چون مقدار ژلمون کم هست من روغنش هم کمتر میریزم. روغن روزماری هم بهش اضافه میکنیم. این روز بود، روزی که میخوایم برین همون بکنین، یه نیم ساعت یه ساعت قبلش اینو درست بکنین. البته میتونی مقدار زیاد درست بکنین که بذارینش تو یخچال تا یک هفته تو یخچال میمونه. بعد اینو قشنگ به اون قسمت های موهاتون که کمپوش شده یا اینکه ریخته به اونا بزنین و بذارین همون جوری بمونه. بهترین حالتش هم این هستش که شب قبل از خواب اینو بزنین، یه دم از این کلاها بزنین رو کلتون که مال رنگ کردنه و با همون بگیریم بخوابین. قشنگ صبح بلند بشین و سرتون رو همون جوری نرمال که میشوستین با شامپوهای خودتون اینا رو بشورین و دیگه تموم دیگه. تا سری بعد که دوباره میخواییم برین همون همین کار رو انجام بدین. در واقع بعد از 2 تا 3 ماه که این کار انجام بدین قشنگ خودتون متوجه میشین که هم موهاتون خیلی خوشحالت شده، همین که تارای موتون خیلی کلوفتر شده، از اون نازکی در اومده و قشنگ هم پرپشت میشه کم کم. خیلی ترکیب عالی هستش این، حتما اگه خواستین امتحانش بکنین خیلی چیز خوبیه. من خودم نتیجه گرفتم و خیلی راضیم. یه چیز طبیعی هم هستش و یه چیز شیمیایی هم نداره که ضرر بگیم داشته باشه. این هم از این آموزشمون تا سری بعد. فراموش کردم بگم این روغن سیاه دونه رو قبل از این که بزنیم به سرتون یا صورتتون، تو ویدیو قبلی هم بهتون گفته بودم، اینه حتما یه اندازه عدسش رو یه قسمت از پوستتون بمالین، یه ساعت صبر بکن ببینیم بهش آلرژی دارین یا نه. بعضی از افراد به روغن سیاه دونه آلرژی دارن، پوستشون یه ذره قرمز میشه یا دچار خارش میشه. اگه آلرژی داشتین به هیچ وجه استفادهش نکنین، اینو حتما رعایت بکنین، چه این باشه چه هر روغن دیگه. حتی این روغن رزماری هم یه ذره مقدار خیلی کمی یه ذره پوستتون بمالین بهش ببینین که واکنش نشون میده یا نه. اگه هیچ اثری نداشت بعد دیگه خیالتون راحت میشه و میتونین راحت استفاده بکنین. این یادتون نره.